با درود و مهر، امروز چهارشنبه 22 آذر ماه 1402 برابر با 13 دسامبر 2023 میلادی و من با برنامه هدلاین دیگری در خدمت شما هستم. طی روزهایی که از در واقع مراسم نوبل برای تقدیر از تلاشای خانم محمدی میگذرد، بحث بر سر حضور برخی از چهره ها در این مراسم به ویژه آقای عبدالله مهتدی رئیس سازمان کموله که یک سازمان شبه نظامی هستش که هم به مشی نظامی اعتقاد داره، در مراسم صلح نوبل و استقبالی که از ایشون شد توسط همه در واقع حضار، خانم شیرین عبادی تعظیم کردن، خانم در واقع گلشیفته فرهانی اعلام همپیمانی کردن، آقای تقی رحمانی در آغوش گرفتن. خلاصه گویی که این اسکار اصلا متعلق به آقای مهتدی شده، یعنی ایشونه که اسکار صلح گرفته برای دهه ها فعالیت با مشی خشونت آمیز. سوالات زیادی مطرح شد پیرامون اینکه آخه چرا این اتفاقات میفته، چرا بعدن عکس خانم در واقع فرهانی دوباره رو میاد که پیشتر با آقای هنری لوی ارتباط داشته، آقای هنری لوی کیه، چرا آقای هنری لوی با خانم مسیح علی نژاد ارتباط داره، اساساً پیوند آقای هنری لوی با آقای کاپلان چیه، پیوند اونها با یونایتد اگینست نیوکلیر ایران چیه، اتحاد علیه ایران هسته‌ای چیه، چی تو ذهنشون میگذره، اصلا طرح دراز مدتشون چیه و امثال هم. من امروز یه مقداری کنکاش کردم یه اطلاعاتی در رابطه با این آقای هنری لوی که ظاهراً اصل عروسک‌گردان اپوزیسیون مقوای هستش رو استخراج کردم، گزارشی براتون تهیه کردم، خیلی جالبه اینو ببینید. بعدن یه مصاحبه داره با تلویزیون فاکس، اون رو هم با هم میشنویم. برنارد لوی در سال 1948 در یک خانواده یهودی در الجزایر تحت اشغال فرانسه متولد شد. او که خود را فیلسوف مبارز میداند، به گفته خودش در سال 1967 میلادی برای اولین بار به اسرائیل رفت و وقتی به پاریس بازگشت خبر آغاز جنگ عرب و اسرائیل را شنید. او میگوید بلافاصله به کنسولگری اسرائیل در پاریس رفته تا به عنوان داوطلب به ارتش اسرائیل ملحق شود، اما این جنگ فقط 6 روز طول کشید و او این فرصت را نیافت. اما لوی علاقه زیادی به حضور در جنگ‌های داخلی و منطقه‌ای دارد و در دهه 80 میلادی همزمان با جنگ داخلی لبنان و حمله اسرائیل به آن کشور در بیروت و متعاقباً با آغاز جنگ داخلی در اتیوپی به آدیسا بابا می رود. در دهه 90 در طول جنگ بوسنی در یوگسلاوی سابق مستقر می شود و از سال 2000 به این سو هنری لوی در جریان جنگ داخلی سودان، جنگ گرجستان و روسیه، جنگ داخلی لیبی، کودتای اوکراین، رفراندوم استقلال اقلیم کردستان عراق و جنگ اوکراین و روسیه در همه این کشورها مستقر بوده. تأثیر او در اتخاذ راهبرد فرانسه در فاجعه لیبی نمایان شد. برنارد لوی مارس 2011 به بنغازی رفت و در اتاق جنگ شورشیان لیبی حضور یافت. وقتی به پاریس بازگشت با رئیس جمهور وقت فرانسه ملاقات کرد و گفت که سرنگونی قذافی تنها راه حل لیبی است. لوی نقش اصلی در اقناع‌سازی سارکوزی برای اجرای ایده حمله هوایی به لیبی داشت. تصمیمی که کامرون نخست وزیر وقت انگلستان و سپس اوباما رئیس جمهور وقت آمریکا نیز آن را در دستور کار خود قرار دادند. نتیجه آن شد که اکنون لیبی تحت کنترل 2 دولت و کلکسیونی از گروه‌های مسلح است. لوی شدیداً مشتاق بود همین راهبرد علیه دولت بشار اسد اجرا شود، ولی به دلیل مداخله روسیه و ایران موفق به اجرای این طرح نشد. هنری لوی اکنون مدیر سازمان موسوم به عدالت برای کردها است. رئیس هیئت مدیره این سازمان توماس کاپلان است. کاپلان از حامیان مالی اندیشکده اتحاد علیه ایران هسته‌ای در آمریکا است که از مدافعان سرسخت تحریم ایران محسوب می شود. سازمان عدالت برای کردها واسطه دیدار مسیح علی نژاد با مکرون بود.
روز 12 اسفند ماه سال گذشته تصویری منتشر می شود که گلشیفته فراهانی به دیدار برنارد لوی رفته. روز 8 آبان ماه 1401 نیز مسیح علی نژاد نزد لوی می رود. حالا جالبه که خانم گلشیفته، خانم علی نژاد در حالی با آقای هانری لوی ملاقات می کنند که آقای هانری لوی رسماً اعلام کرده که اون معتقد فاشیسم در ژن ایرانی ها حک شده. لوی در مصاحبه با تلویزیون فاکس نیوز در سال 2019 گفت که نام ایران به دستور سفیر هیتلر در تهران در دوران رضاشاه کبیر به جای پرشیا برگزیده شده و این نشانه ای از عقد اخوت ایرانی ها و نازی هاست. این مصاحبه رو چون که بسیار اهمیت داره، دائما یک عده میان پیام میدن آقا کی میخواد ایران رو تجزیه کنه، بیا آقای هانری لوی میخواد تجزیه بکنه، واقعا میخواد تجزیه بکنه، جای دیگر هم تجزیه کرده. این مصاحبه رو من هم صداگذاری کردم، یعنی ترجمه کردم، وایس اوور کردم و هم زیر نویس کردم به خاطر اینکه بسیار های اهمیت. ببینید با کی طرفید. این مصاحبه رو با هم میبینیم. مبارزه با داعش رهبری آمریکا در جهان را در کانون توجه قرار داده. تحول این موقعیت رهبری جهانی موضوع یک کتاب جدید است. امپراتوری و 5 پادشاه، کنارگیری آمریکا و سرنوشت جهان، ایالات متحده را در حال عقب نشینی از جایگاه رهبری سنتی خود در امور جهانی توصیف می کند. مهمان ما برجسته ترین روشنفکر فرانسه و نویسنده برنارد هانری لوی است. در این کتاب امپراتوری و 5 پادشاه که ما روی صفحه نمایش می دهیم، شما روسیه، چین، ترکیه، ایران و اسلامگرایان سنتی را 5 پادشاه معرفی کرده اید که در حال سقوط هستند. آنها در حال پر کردن خلایی هستند که آمریکا با عقب نشینی خود باقی می گذارد. در سیاست مانند طبیعت شما نمی توانید خلع داشته باشید. وقتی خلع ایجاد شود، اگر آمریکا عقب نشینی کند، این افراد بعد، این رژیم های اقتدارگرا بلافاصله جای آن را پر خواهند کرد. فکر می کنید چرا اروپایی ها تهدید ایران را کاملا درک نمی کنند؟ از نظر شما در این کتاب این یک تهدید واقعی است، اما به نظر می رسد که اروپا شاید در آن نقطه که شما ایستاده اید نباشد. And the threat is even bigger than one, what one thinks. For example, a point which I reveal in my book is that Iran is named Iran. بله البته، و تهدید حتی بزرگتر از آن است که فکر میکنید. به عنوان مثال، نکته‌ای که در کتابم افشا کردم این است که ایران از ماه مارس 1935 به نام ایران نامگذاری شد. قبل از آن پرشیا بود و دستوری آمد از رژیم آلمان نازی از سفارتش در تهران که از ایرانیان آن زمان خواست نام خود را تغییر دهند، به خاطر آریانیسم، نوعی برادری آریایی بین نازی‌ها و ایرانی‌ها. بنابراین شما تا به امروز یک پس‌زمینه عمیق بسیار تاریک دارید که به دوره فاشیسم برمی‌گردد که هنوز در DNA ایرانیان تنیده شده. دوم آنکه ایران اراده امپریالیستی دارد. آنچه آنها در لبنان با حزب الله انجام می‌دهند، آنچه در دمشق انجام می‌دهند، آنچه در بغداد انجام می‌دهند، یک گسترش امپریالیستی واقعی است و این برای من و همه دموکرات‌ها و لیبرال‌های جهان یک خطر واقعی است. True imperialist expansion and this for me and for all any democrat or liberal in the world is a real danger. این کتاب امپراتوری و 5 پادشاه است. برنارد هانری لوی، خیلی ممنون که وقت گذاشتید. بسیار جالب است. مردی که منطقه را میشناسد. بله. حالا نه اینکه فقط در فاکس نیوز شرکت میکنه. همین یک شنبه گذشته مهمان فرید زکریا بود در 360 درجه CNN. اون نکته رو من میخوام با وجود این که هم زیر نویس داشت و هم ترجمه داشت دوباره براتون بگم. ایشون میفرمایند که ایران از مارس 1935 به نام ایران نامگذاری شده. قبل از آن پرشیا بود و دستوری آمد از رژیم آلمان نازی از سفارتش در تهران که از ایرانیان آن زمان خواست نام خود را تغییر دهند، به خاطر آریانیسم، نوعی برادری آریایی بین نازی ها و ایرانی ها، ایران نامیده شوند. بنابراین شما تا به امروز یک پس‌زمینه عمیق بسیار تاریک دارید که به دوره فاشیسم برمیگردد که هنوز در DNA ایرانیان امروز تنیده شده.
خب با این مقدمه میریم سراغ مهمان گرامی برنامه، جناب آقای بهنام امینی، تحلیلگر سیاسی و پژوهشگر تاریخ. آقای امینی، ایران قبل از 1935 وجود نداشته، به دستور آلمان نازی تشکیل شده. درود به شما جناب منظرپور و بینندگان ما و همه کسانی که مهر ایران رو در دل دارن. انتهای مصاحبه این آقای هنری لوی که با فاکس نیوز اینوالی پخش کردید، مجری گفته بود که مصاحبه با کسی که منطقه خاورمیانه رو میشناسه. این به نظرم یک جوک هست که ایشون نه تنها منطقه خاورمیانه رو نمیشناسه، بلکه چرندیاتی رو که در کتابش گفته هرگز نیومده و با یک پژوهشگر ایرانی به صورت رو در رو بشینه اونها رو مطرح کنه. یعنی سراسر مسائلی هست که حاصل ذهن آشفته اوست، یا شاید هم به نوعی غرض در اون هست. برخلاف این که آقای هنری لوی رو شاید من تا جایی که جستجو کردم در خاورمیانه خیلی جدی میگیرن، در خود فرانسه و اروپا خیلی این آدم رو جدی نمیگیرن. اما اگه برگردم به پرسش جناب عالی، میتونم بگم که فقط ایشون یا یک انسان پریشانگو هست یا یک انسان شیاد و دروغگو، به جهت اینکه ما ده ها و صد ها اشاره تاریخی داریم از دوره اساطیر که نام ایران حتی پیش از زمانی که تمدن روم در اروپا به وجود بیاد، حالا چه برسه به کشور آلمان، که نام ایران در واقع اسناد تاریخی ما آورده شده. از خدای نامک های شاهنامه بگیرید که دست کم هزار بار بینندگان شما میتونن اگه شاهنامه دم دست دارن برن ببینن، دست کم در اون داستان سیاوش حداقل 20 بار فقط همون داستان سیاوش نام ایران آورده شده. در کتیبه های هخامنشی که حالا من فرصت نیست به اون اشاره کنم، کتیبه های اشکانی با خط پهلوی، عرض به خدمتتون ایرانویچ در اوستا، سرزمین ایرانویچ نام برده میشه و سرزمین های آریایی در کتیبه بیستون داریوش و بسیار بسیار که من اگه بخوام نام ببرم من نمیدونم واقعا آقای هنری لوی این اسناد رو از کجا آورده و به خورد بینندگان شبکه فارس داده ببخشید. و بنابراین در پریشانگویی ایشون یا دروغگویی ایشون هیچ شکی نیست. اگر هم ایشون اصرار داره که این مسائل رو بخواد بیاد تکرار کنه، پیشنهاد من به ایشون این هستش، حالا اگر کسی به ایشون دسترسی داره، در همون فاکس نیوز در هر رسانه‌ای که ایشون تعیین میکنه با یک پژوهشگر ایرانی بنشینه و این ادعاهای دروغی رو که در مورد نام ایران مطرح میکنه. بقیه رفتار آقای هنری لوی هم به همین صورت است. یعنی اگر همین مقدمه رو شما ادعا بگیرید در مورد ادعاهای تاریخی ایشون، در مورد صحبتایی که در مورد ایران میزنه هم همینطوره. ایشون یه ملغمه در ذهن خودش ساخته از جمهوری اسلامی، رفتار جمهوری اسلامی در منطقه، توسعه طلبی جمهوری اسلامی، و این رو میاره با یک سری جعلیات وصل میکنه به یک موضوع خیالی به نام نژاد فارس یا پرشیا. و با توجه به تجربیات تلخی که هم تباران کرد ما در ترکیه داشتن، در عراق و سوریه داشتن، برای ذهن و افکار عمومی اروپا که آشنایی دقیق و تاریخی نداره از جایگاه تاریخی کرد در ایران، این همانندسازی و این همانی رو ایجاد میکنه که اتفاقی که در دیاربکر میفته، اتفاقی که در شانلیورفا به فرض میفته، یا اتفاقی که در فرض کنید حلبچه افتاده یا در دیگر نقاط کردنشین افتاده، دقیقا شبیه اتفاقاتی است که در ایران میفته. در صورتی که این نکته رو من اشاره بکنم و این بخش بحث رو ببندم، در سه کشور ترکیه، سوریه و عراق که همتباران کرد ما در اونجا زندگی میکنن، هیچ تاریخ مشترک، اسطوره مشترک و انگاره مشترکی با دیگر باشندگان اونجا ندارن. یعنی یک کرد دیاربکر هیچ تاریخ مشترکی با یک باشنده آنکارا و استانبول نداره، اما یک کرد سنندج، یک کرد ایلام، یک کرد کرمانشاه، یک اسطوره‌ای داره به نام کابه که مشترکه.
اسطوره های دیگه داره، تاریخ مشترک ماد رو داره، دیاکو رو داره. شما همچین چیزی رو نمیتونی در تاریخ بقیه کشورها پیدا بکنی. به همین جهت است که از لحاظ تبارشناسی و تاریخ شناسی کرد باشنده ایران رو نمیشه در تحلیل های آقای هنری لوی و همسار هنری لوی با کردی که در سوریه هست قابل قیاس دونست و حالا از راهور ظلمی که به هر حال ما هم عنوان همتواران ما بسیار متاسف هستیم از اتفاقاتی که در سوریه یا عراق میفته. نگاه کنید، صرف نظر از این که خب پر واضحه که تروشات ذهنی آقای هنری لوی با واقعیت‌های تاریخی هیچ نوع سنخیتی نداره، تروشات ذهنیش بسیار خطرناکه، چون که داره میگه که ایرانی ها فاشیسم در ژنشون تنیده است. من میخوام ببینم اگر که این در رابطه با یک ملیت دیگری گفته شده بود، مثلا به عنوان مثال گفته شده بود که آنگلو ساکسون ها اشغالگری در خونشون تنیده است، یا نمیدونم کلیمیان نمیدونم عدم سخاوتمندی در خونشون اگر یه چی چیزی گفته میشد، آیا این اساساً یک کلام ریسیستی و به تعبیری میتونم بگم قابل پیگرد نیستش؟ یعنی نمیشه اینو قابل میشه مثلا به طور عام بیام یه چیزایی بگیم، مثلا بگیم اسکاتلندی ها خسیسن، یا نمیدونم چه میدونم، اصلا خیلی به نظر من عجیب و غریبه که هیچ کسی هیچ واکنشی نشون نداده. عزیزان میرن دستپوس، خانم گلشیفته، خانم علی نژاد، جناب منظرپور، اگر یک بخش، من با صحبت جناب علی موافقم، اگر یک کسی بیاد به صورت شخصی یک بخش از جامعه رو مثلا بگه من بفرض من بختیاری، یه بختیاری رو من در ایران دیدم، 10 تا بختیاری رو، 1000 تا بختیاری رو دیدم که اینا نژاد پرستن، اما وقتی شما میاد کلیت یک تاریخ رو زیر سوال میبرید، راجبش کتاب مینویسی، میری مصاحبه متعدد میکنی، این دقیقاً مصداق بارز یک جرم به نظر من هست. حالا من البته تخصص حقوقی ندارم، ولی فکر میکنم تکرار اون و این تهمت ها و این شکل شاید کوتاهی از خود ماست. همونطور که امروز اگر در امریکا یک کسی بخواد بیاد در مورد قوم یهود یا هر کجای از اروپا یک چنین صحبت های اوریان و عیانی رو در کلیتش، یعنی تاریخ قوم یهود رو و کلیت تمام باورمندان به آیین یهود رو، ساکنان اسرائیل رو بخواد این چنین نقد کنه، مسلمان با اون برخورد میشه. در مورد اینکه چرا این افراد میرن سراغ اینها، این برمیگرده به اون زمینهایی که وجود داره. باید این پایگاه فکری کسی مثل خانم گلشیفته فراهانی و پدر ایشون کجا هستش. این پایگاه فکری در واقع دنبال آبشخوری میگرده. البته من این رو خودم شخصا معتقدم، حالا شاید جناب عالی اطلاعات بیشتری داشت، من فکر نمی کنم که برنارد هنری لوی در واقع شخص بسیار مهمی باشه، اما جریانی که برنارد هنری لوی رو کارگردانی میکنه و از طریق دستای لوی امثال مثل گلشیفته فراهانی، علی نژاد و دیگران رو هدایت میکنه، این جریان به باور من همسو هستم با نظر شما که بسیار خطرناک هست و باید در مقابل اون واکنش لازم رو انجام داد. یک سال دیگری من داشتم تاریخچه آقای هنری لوی رو مطالعه می کردم. ایشون خب اولا یکی از مسببین فاجعه‌ای که ما در لیبی الان شاهدش هستیم، یعنی خود شخصا مؤثر بوده در تجزیه لیبی، در این فاجعه. می دونید که در لیبی دارن الان در خیابون آدم می فروشن و در تمام منازعات هم در واقع حضور داره. حتی در پنجشیر من دیدم رفته بود با پسر احمد شاه مسعود دیدار کرده بود. به نظر شما اگر خودش آدم مهمی نیستش، آیا یکی از رخا، یکی از فیلهای یک جریان بسیار بسیار مهم تأثیرگذار
واجد امکانات امنیتی، واجد امکانات مادی و امثال هم هستش، یا نه فقط آدم ماجراجوییه؟ من فکر نمی کنم آدم ماجراجویی باشه، به جهت اینکه شما می بینید حضور ایشون همونطور که جناب عالی اشاره کردید تو تمام کشورهایی که دارای تنش‌های قومی هستن ایشون حضور داره، یعنی میاد راجبش کتاب می نویسه، میاد شخصیت ها رو پیدا میکنه، یعنی یک دغدغه شخصی نیست که فکر کنیم یه آدم ماجراجویی فقط یه دغدغه شخصی داره علاقمند به موضوع. ایشون میره آدم پیدا میکنه، اون آدم رو باهاش کار میکنه. اگر فرض کنید هنرمند بازیگره، سعی میکنه اون آدم رو ببره، برجسته کنه، در جاهایی اون آدم رو نشون بده. اگر اون فرد فعال حقوق بشره، سعی میکنه اون رو ببره، جاهایی اون رو برجسته بکنه. متاسفانه یک جریانی وجود داره تا جایی که من پیگیری کردم در کل خاورمیانه، این موضوع فدرالیسم و قوم و قوم بازی رو دنبال میکنه، یعنی فقط در مورد ایران نیست، همین افغانستانی که شما مثال زدید برای خود منم جای شگفتی داشت که احمد مسعود فرزند زندیات مسعود گرامی با ایشون هم دیدار کرده، به خاطر اینکه الان در افغانستان یک فضای بسیار تنش بزرگی در مورد تجزیه طلبی و قومگرایی وجود داره. بخشی از غرب افغانستان تمایل دارن که به ایران بپیوندن، جنوب اون پشتون ها دوست دارن که کشور مستقل باشن. این هستش که من فکر میکنم افرادی مانند آقای هنری لوی در واقع کارگزاران کارفرمای بزرگتری هستند که این جریان تنش‌های قومی رو در منطقه دنبال میکنه. فکر نمی کنم یک انسانی بتونه اینقدر یعنی دغدغه شخصی داشته باشه که بخواد در تمام این سالها در لیبی حضور داشته باشه، در سودان حضور داشته باشه، و حتی زمانی که رفراندوم استقلال کردستان عراق برگزار شد شما میبینید که ایشون بلافاصله اونجا حضور داره. یعنی شما تصور کنید زمانی رفراندوم استقلال کردستان انجام میشه که بدترین وضعیت انسانی رو ما در عراق در مورد ایزدی ها داریم، در جایی که باید یه عرق ملی، همت ملی باشه که داعش رو عقب بزنه. وضعیت در این شرایط آقای مسعود بارزانی به دنبال این هست که از این شرایط استفاده بکنه و آقای هنری لوی اونجا حضور پیدا میکنه و حتی ادعا میکنه که کردها با ما یهودی ها همتبار هستن، یعنی حتی همچین ادعاهایی رو مطرح میکنه. و خب این جریان رو ایشون فکر کرده، چون که مثلا در عراق آسیب زده، در سوریه این شرایط وجود داره، این موضوع رو میشه در ایران هم پیاده کرد، در صورتی که به هیچ عنوان از لحاظ ذهنی و روانی جامعه ایران چون این شرایطی رو نداره. در سوریه شما تا 50 سال پیش میدید یک کرد حتی شناسنامه نداشت، ولی در ایران هرگز، من همیشه مثال میزنم، میگم شرایط اقوام ایران مثل یک سوپ هست در مقابل یک سالاد. در کشورهای دیگه شما اقوام کشورهای دیگه مثل عراق، ترکیه مانند سالادیه که میتونی این بخش کاهوش رو جدا کنی، گوجهش رو جدا، ولی یک سوپ رو نمیتونی عیزش، چون اونقدر در همتنیدگی تاریخی در ایران زیاد هست که چنین چیزی امکان پذیر نیست. ببیجه این که در خود مناطق کردستان هم گفتمان مسلطی نیست، گفتمان تجزیه طلب. شما میبینید امروز نخستین خاکریزی که در مورد یک پارچگی ایران و پدافند ایران هست از خود تبریز هست، از خود کردستان هست، حتی بچه های عرب ما، عرب خوزستان ما. بنابراین من هرچند که موافق هستم که باید در این زمینه آگاهی رسانی کرد، اما فکر میکنم که امثال هنری لوی در ایران واقعا به در بسته خواهند خورد و ایران بزرگتر از اون است که کسی مثل هنری لوی با تراوشات ذهنی که داره بخواد. من با شما موافقم، اما خب به هر حال یک جریان بسیار بسیار زینفوزیه. آقای هنری لوی که داره با آقای کاپلان کار میکنه در اون مرکز جستیس فور کردستان، آقای کاپلان مهمترین تامین کننده مالی در واقع یونایتد اگینست نیوکلیر ایرانه. در یونایتد اگینست نیوکلیر ایران آقایی هست یا بود به نام آقای جیسون برادسکی. آقای جیسون برادسکی در بورد ایران اینترنشنال بود، یعنی اصلا یک شبکه عنکبوتی، یه طرفش علی نژاده، یک طرفش
نمیدونم برادسکیه، یه طرفش ایران اینترنشناله، من فکر میکنم هیچ کدوم از سازوکارهای دیگری که در خارج کشور وجود داره به وسعت و پیچیدگی و در هم تنیدگی این نتورکی باشه که ظاهرا آقای در واقع هانری لوی یکی از، شاید یکی از چهرهای بیرونیشه، قطعا اون یه سری چهرهای پشت پرده داره که ما اصلا نمیدونیم، ولی چهره بیرونی شفافش آقای هانری لوی هستش. به هر حال جناب آقای امینی بسیار بسیار استفاده کردم از فرمایشات شما. عزیزان متاسفانه در اینجا فرصت برنامه ما به پایان میرسه. از همکارانی که در اتاق فرمان امکان پخش برنامه رو فراهم کردن، آقای شان، عزیزانی که کامنت ها رو مودریت کردن در یوتیوب، بسیار بسیار سپاسگزاری میکنم. تا فردا که بار دیگر در خدمت شما باشم، بدرود و ایام بکنم.